رباعیات حکیم خیام نیشابوری به تصحیح دکتر غنی و محمدعلی فروغی. برخیز بتا بیا ز بحر دل ما، حل کن به جمال خویشتن مشکل ما. یک کوزه شراب تا به هم نوش کنیم، زان پیش که کوزه ها کنند از گل ما. چون عهده نمی شود کسی فردا را، حالی خوش دار این دل پر سودا را. می نوش به ماهتاب ای ماه، که ماه بسیار بتابد و نیابد ما را. قرآن که مهین کلام خوانند آن را، گهگاه نه بر دوام خوانند آن را. بر گرد پیاله آیتی هست مقیم، کاندر همه جا مدام خوانند آن را. گر می نخوری طعنه مزن مستان را، بنیاد مکن تو حیله و دستان را. تو غره بدان مشو که می می نخوری، صد لقمه خوری که می غلام است آن را. هرچند که رنگ و بوی زیباست مرا، چون لاله رخ و چو سرو بالاست مرا. معلوم نشد که در طربخانه خاک، نقاش ازل بهر چه آراست مرا. ماییم و می و مطرب و این کنج خراب، جان و دل و جام و جامه پر درد شراب. فارغ ز امید رحمت و بیم عذاب، آزاد ز خاک و باد و از آتش و آب. آن قصر که جمشید در او جام گرفت، آهو بچه کرد و روبه آرام گرفت. بهرام که گور می گرفتی همه عمر، دیدی که چگونه گور بهرام گرفت. ابر آمد و باز بر سر سبزه گریست، بی باده گلرنگ نمی باید زیست. این سبزه که امروز تماشاگه ماست، تا سبزه خاک ما تماشاگه کیست؟ اکنون که گل سعادتت پربار است، دست تو ز جام می چرا بیکار است؟ می خور که زمانه دشمنی غدار است، دریافتن روز چنین دشوار است. امروز تو را دسترس فردا نیست، و اندیشه فردات بجز سودا نیست. ضایع مکن این دم ار دلت شیدا نیست، کاین باقی عمر را بها پیدا نیست.
ای آمده از عالم روحانی تفت، حیران شده در 5 و 4 و 6 و 7. می نوش ندانی ز کجا آمده ای، خوش باش ندانی به کجا خواهی رفت. ای چرخ فلک خرابی از کینه توست، بیدادگری شیوه دیرینه توست. ای خاک اگر سینه تو بشکافند، بس گوهر قیمتی که در سینه توست. ای دل چو زمانه می کند غمناکت، ناگه برود ز تن روان پاکت. بر سبزه نشین و خوش بزی روزی چند، زان پیش که سبزه بردمد از خاکت. این بحر وجود آمده بیرون ز نهفت، کس نیست که این گوهر تحقیق بسفت. هر کس سخنی از سر سودا گفتند، زان روی که هست کس نمی داند گفت. این کوزه چو من عاشق زاری بوده است، در بند سر زلف نگاری بوده است. این دسته که بر گردن او می بینی، دستی است که بر گردن یاری بوده است. این کوزه که آبخواره مزدوری است، از دیده شاهی و دل دستوری است. هر کاسه می که بر کف مخموری است، از عارض مستی و لب مستوری است. این کهنه رباط را که عالم نامه است، و آرامگه ابلق صبح و شام است. بزمی است که وامانده 100 جمشید است، قصری است که تکیه گاه 100 بهرام است. این 1 2 3 روز نوبت عمر گذشت، چون آب به جویبار و چون باد به دشت. هرگز غم 2 روز مرا یاد نگشت، روزی که نیامده است و روزی که گذشت. بر چهره گل نسیم نوروز خوش است، در صحن چمن روی دل افروز خوش است. از دی که گذشت هر چه گویی خوش نیست، خوش باش و ز دی مگو که امروز خوش است. پیش از من و تو لیل و نهاری بوده است، گردنده فلک نیز به کاری بوده است. هر جا که قدم نهی تو بر روی زمین، آن مردمک چشم نگاری بوده است. تا چند زنم به روی دریاها خشت، بیزار شدم ز بت پرستان کنشت. خیام که گفت دوزخی خواهد بود،
که رفت به دوزخ و که آمد ز بهشت. ترکیب پیاله‌ای که در هم پیوست، بشکستن آن روا نمی دارد مست. چندین سر و پای نازنین از سر و دست، از مهر که پیوست و به کین که شکست. ترکیب طبایع چو به کام تو دمیست، رو شاد بزی اگر چه بر تو ستمیست. با اهل خرد باش که اصل تن تو، گردی و نسیمی و غباری و دمیست. چون ابر به نوروز رخ لاله بشست، برخیز و به جام باده کن عزم درست. کاین سبزه که امروز تماشاگه توست، فردا همه از خاک تو برخواهد رست. چون بلبل مست راه در بستان یافت، روی گل و جام باده را خندان یافت. آمد به زبان حال در گوشم گفت، دریاب که عمر رفته را نتوان یافت. چون چرخ به کام یک خردمند نگشت، خواهی تو فلک 7 شمر خواهی 8. چون باید مرد و آرزوها همه 8، چه مور خورد به گور و چه گرگ به دشت. چون لاله به نوروز قدح گیر به دست، با لاله رخی اگر تو را فرصت هست. می نوش به خرمی که این چرخ کهن، ناگاه تو را چو خاک گرداند پست. چون نیست حقیقت و یقین اندر دست، نتوان به امید شک همه عمر نشست. هان تا ننهیم جام می از کف دست، در بی خبری مرد چه هوشیار و چه مست. چون نیست ز هر چه هست جز باد به دست، چون هست به هر چه هست نقصان و شکست. انگار که هر چه هست در عالم نیست، پندار که هر چه نیست در عالم هست. خاکی که به زیر پای هر نادانی است، کف صنمی و چهره جانانی است. هر خشت که بر کنگره ایوانی است، انگشت وزیر یا سر سلطانی است.